خب من به انتهای رجه 25 رسیدم، میام به 1/2 زنجیره، بستم رو میزنم. در رجه 26 ما باید پای بلند از پشت ببافیم و اینکه ما الان روی هر این 16 تا زنجیرمون 21 پایه بلند داریم. ما اولی و آخری رو نمی بافیم. یعنی در واقع از این 21 پایه بلند یه دونه اول یه دونه آخر جا میذاریم و 19 تا پایه بلند رو می بافیم. پس این اولی رو کاری نداریم. میایم روی دومی به این شکل بس میزنم. یک زنجیره میزنم. میرم از پشت این پایه رو میگیرم. یک پایه کوتاه و 2 زنجیره که معادل 1 پایه بلند از پشت هستش. میام به این شکل دونه دونه پایه های بلند از پشت میبافم. به این حالت از 21 باید 19 تا بافته بشه. یه دونه از ابتدا و یه دونه از انتهای 21 پایه بافته نمیشه. پس در این رج درجه 26 ما 19 تا پایه بلند از پشت داریم. من میبافم بهتون نشون میدم. ببینید ما الان اینجا یه دونه جا گذاشته بودیم. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 و 19. این پایه دیگه بافته نمیشه. میرم داخل بعدی، این پایه رو نمی بافم. میرم روی دومین پایه. و به این شکل پایه های بلندم رو می بافم. پس تا انتهای رج به همین شکل بافته میشم. به انتهای رج 26 رسیدیم. میام و 19 تا 19 تا پایه های بلند برجسته از پشت رو بافتم. میام روی دومین زنجیره یک بست میزنم. در رجه 27 دو تا از این قسمت و دو تا از این قسمت باید پایه های دوبل ببافیم به صورت زبدر. یعنی من الان اینجا یه تک زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب، میام روی این قسمت پایه دوبل اول رو میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام روی بعدی به این شکل پایه دوبل دوم رو میبافم. حالا باید برم این قسمت 1 تک زنجیره میزنم، میام اینجا پس 2 دور نخ روی قلاب، میام روی اولی به این شکل میگیرم و پایه دوبلم رو میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام روی بعدی به این شکل میگیرم و به این حالت میبافم. به این شکل میشه. میام 1, 2, 3, 4 تا زنجیره میزنم. 4 تا زنجیره میزنم. 1, 2, 3 خونه جا میذارم. میام این قسمت و 1 پایه کوتاه میبافم. دوباره 4 تا زنجیره. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 میام این قسمت. این میشه 10 پایه‌مون. از اینجا ما الان اگه بشماریم 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. روی این قسمت دهمی ما باید پایه بلند به صورت وی ببافیم. این یه پایه، 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت و پایه بلند به شکل وی رو میبافم. دوباره میام 1, 2, 3, 4 زنجیره میزنم، 3 تا خونه رها میکنم. 1, 2, 3 میام اینجا پایه کوتاهم رو میبافم. دوباره 1, 2, 3, 4
چهار تا زنجیره میزنم، یک دو سه تا خونه رو من رها بکنم، میرسم به این دو تا پایه بلند و بعد دو تا پایه بلند بعدی. چون میخواییم به صورت زب در باشه، پس اول میام اینجا رو میبافم، یعنی دو تا پایه بلند خونه بعدی، این یک و این هم دو. یک زنجیره میزنم، بر میگردم، دو دور نخ روی قلاب، میخوام پایه دوبل ببافم، میام روی اولی، یک پایه دوبل، روی دومی هم یک پایه دوبل. یک ذره دقت بکنید و ببینید مشکل نیستش. ببینید الان یک دو سه چهار تا چهار زنجیره ایم اینجا تشکیل شده. ببینید الان این زبدری پایه دوبلم. من یک بار دیگه تکرار میکنم و دیگه رج 27 رو ادامه میدم. یک دو سه چهار تا زنجیره میزنم، میام میشمارم، یک دو سه، میام روی چهارمی پایه کوتاه، دوباره یک دو سه چهار، این بار پایه دو پایه بلند وی میخوام ببافم. ببینید یک دو سه، میام روی چهارمی. از این قسمت اگه من بشمورم خونم بخواد تموم بشه، یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو، روی دهمی باید این وی رو تشکیل بدم. پایه بلند، سه زنجیره و پایه بلند. دوباره یک دو سه چهار تا زنجیره میزنم، یک دو سه، روی چهارمی پایه کوتاه، دوباره یک دو سه چهار، میخوام این بار پایه های دوبل بافم. ببینید یک دو سه، روی چهارمی که بخوام بیام، میام برسم به این دوتا پایه بلند، پس میرم روی دوتا پایه بلند خونه بعدی. اول میام اولی رو میبافم پایه دوبل به این شکل، و بعد میرم دومی رو میبافم و بعد یک زنجیره میزنم، دوباره پایه دوبل، میام روی اولی این آخری دوتا پایه بلندی که مونده بود میبافم به این شکل. ببینید کار به این شکل در میاد. تا انتها به همین شکل دوباره چهار تا زنجیره میزنم، دوباره سه تا پایه رو جا میذارم و به همین ترتیب تا انتهای 27 به همین شکل بافته میشه. خب به انتهای رج 27 رسیدم، میام اینجا به دومین زنجیره بستم رو میزنم، یک زنجیره میزنم، میام همینجا روی این قسمت یک پایه کوتاه و دوباره دو زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته. میرم روی دومی دوتا میبافم، پس روی اولی یه دونه، روی دومی دوتا، پس این یک پایه بلند برجسته و این دوتا. سه تا زنجیره میزنم، میرم روی پایه دوبل بعدی، این رو دوتا میبافم، قرینه یه طرف دیگه، و روی اولی که این انتهاش میشه یه دونه به این شکل، یک دو سه، یک دو سه، دو تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم، دوباره یک دو تا زنجیره میزنم، میام این قسمت تو این فضا، میام هفت تا پایه بلند میبافم به اضافه یک زنجیره، پس این دومین پایه یک زنجیره،
سومین پایه یک زنجیره. چهارمین پایه یک زنجیره. پنج یک زنجیره. شش یک زنجیره و هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. دوباره میام دوتا زنجیره میزنم. میام روی این پایه کوتاه یک پایه کوتاه. دوباره دوتا زنجیره میزنم. میام میرسم به این قسمت. پایه های دوبله ضرب داریم. میام روی اولی یه دونه میبافم. میام روی دومی دوتا. سه تا زنجیره میزنم. میام روی بعدی دوتا. روی بعدی یه دونه. به این شکل. دوباره دوتا زنجیره. میام روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه. دوباره دوتا زنجیره میزنم. میام داخل این وی هفت پایه بلند به اضافه فاصله شون یک زنجیره. این دومین پایه یک زنجیره. به همین شکل ادامه میدم. دوباره دوتا زنجیره یک پایه کوتاه دوتا زنجیره. دوباره میرسم به این قسمت و همین کار اینجا رو دوباره تکرار میکنم. پس تا انتهای رج 28 ما به همین شکل میبافیم. انتهای رج 28 میرسم. میام به دومی زنجیره. بستم رو میزنم. روی این ستا پایه ستا پایه بلنده از جلو میبافیم. پس دوباره یک زنجیره میزنم. این قسمت رو به این شکل میگیرم. یک پایه کوتاه و دو زنجیره که معادل یک پایه هستش. میرم رو بعدی، رو دومی، یک پایه بلنده برجسته. روی سومی، یک پایه بلنده برجسته. به این شکل. حالا دو تا زنجیره میزنم. میام رو سه تا پایه بعدی، روی هر کدوم، یک پایه بلنده برجسته از جلو میبافم. دو و سه. به این شکل. میام سه تا زنجیره میزنم. به این کاری ندارم. میام این قسمت. روی اولی یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم. دو تا زنجیره میزنم. روی اولی و آخری پایه بلند از جلو. روی بقیه پای بلند از پشت به صورت برجسته می بافیم. پس میام این قسمت. پایه رو می گیرم. از پشت. پای بلند برجسته از پشت می بافم. یک زنجیره می زنم. می رم رو بعدی. به این شکل می گیرم. و پای بلند برجسته از پشت. دوباره یک زنجیره. می رم رو بعدی. پای بلند برجسته از پشت. دوباره یک زنجیره. میام رو بعدی. پای بلند برجسته از پشت. یک زنجیره میزنم. دوباره میام رو پای بلند بعدی. به این شکل روی پنجتا میبافم. میرسم به آخری. به آخری که میخوام برسم دوتا زنجیره میزنم. میام روی این پایه یک پایه بلند برجسته میبافم. ببینید کار رو. میام سه تا زنجیره میزنم. دوباره میرسم این قسمت. روی پایه اول یک پایه، بعدی هم یک پایه، روی بعدی هم یک پایه. دو تا زنجیره میزنم. میام روی بعدی. دوباره سه تا پایه بلندم رو میبافم. ببینید فاصله بین اینها سه زنجیر است. فاصله بین خودشون دو زنجیر است. این قسمت که میخواییم برسیم به هفت پایمون، روی پایه اول روی پایه آخر به صورت از جلو میبافیم
و این پنجتا رو پشت می بافیم و این قسمت دو زنجیر است و روی پایه های بلند برجسته از پشت که می بافیم یه دونه یه دونه در نظر می گیریم. باز به این آخری که رسیدیم دوتا. دوباره از این قسمت که می خواهیم بریم اینجا، اینجا میشه سه تا زنجیره. پس تا انتهای رج 29 ما به این شکل می بافیم. به انتهای رج رسیدم، سه تا زنجیرم رو میزنم، میام این قسمت به دومین زنجیر بستم رو میزنم. میخوام رج 30 رو شروع بکنم. میام دوباره این قسمت یک پایه کوتاه، این بار یک زنجیره میزنم. چون میخوام اینا رو با هم یکی بکنم. سه تا بافتی که انجام دادیم و به صورت نیمه ببافیم و بعد یکی کنیم. پس این میشه دومی و این میشه سومی و بعد با هم یکی. میام این قسمت بدون هیچ گونه زنجیر زدنی شروع میکنم به پایه‌های بلند نیمه برجسته از جلو. این میشه دومی و این هم سومی. به این شکل و بعد یکی میکنم. سه تا زنجیره میزنم. میام به این قسمت. پس سه تا زنجیره تو این فضاها زده میشه. میام اینجا. میام روی این پایه بلند برجسته از جلو دو تا به صورت نیمه میبافم. این میشه اولی. این میشه دومی. و بعد با هم یکی میکنم. چهار تا زنجیره میزنم. دو، سه، چهار. پس چهار تا زنجیره این قسمت میزنم. چهار تا زنجیره اینجا. میام روی دوم دو تا زنجیرهی که زده بودیم یک پایه کوتاه. دو تا زنجیره میزنم. میرم داخل بعدی یک پایه کوتاه. دوباره دو تا زنجیره میزنم. میرم داخل بعدی یک پایه کوتاه. دو تا زنجیره یک پایه کوتاه. دو زنجیره یک پایه کوتاه. دو زنجیره یک پایه کوتاه. ببینید در واقع ما اینجا یک، دو، سه، چهار، پنج، شش تا پایه کوتاه داریم. میام چهار تا زنجیره یک، دو، سه، چهار. میام روی این قسمت دو تا پایه بلند به صورت نیمه می بافم و بعد یکی می کنم و کار به این شکل می شه. دوباره میام، می خوام برسم این قسمت، سه تا زنجیره می زنم. بعد از زدن سه تا زنجیره دوباره می رسم به این قسمت کم کردن. سه تای اول رو به صورت نیمه پایه های بلند برجسته از جلو می بافم و بعد با هم یکی. میام رو بعدی دوباره به صورت نیمه، به صورت نیمه و آخری هم به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره سه تا زنجیره میرسم این قسمت. روی پایه بلند برجسته جلو دو تا به صورت نیمه میبافم. به این شکل و بعد یکی میکنم. چهار تا زنجیره میزنم. میام از این قسمت دو تا زنجیره یک پایه کوتاه. دو تا زنجیره تو این فاصله ها یک پایه کوتاه. دو تا زنجیره رو بعدی یک پایه کوتاه. دوباره دو تا زنجیره رو بعدی پایه کوتاه. دو تا زنجیره رو بعدی پایه کوتاه. دو زنجیره روی این قسمت پایه کوتاه. شش تا باید اینجا پایه کوتاه داشته باشیم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام چهار تا زنجیره میزنم. میام روی این قسمت یک پایه بلند برجسته، دو پایه بلند برجسته و بعد یکی میکنم. دوباره سه تا زنجیره میزنم و به همین ترتیب رج 30 هم به این شکل بافته میشه. تا انتها میبافم. خب به انتهای رج 30 رسیدم.
میام بعد از زدن سه تا زنجیره میام این قسمت یکی شدم، بستم رو میزنم. یک زنجیره میزنم، حالا میرم داخل این قسمت یکی شدن، یک پایه کوتاه. میرم داخل بعدی، یک پایه کوتاه. و بعد همه رو با هم یکی میکنم. یک، دو، سه. سه تا زنجیره میزنم که بیام به این قسمت برسم. میام اینجا رو میگیرم، دوباره یک پایه برجسته به صورت نیمه، بعدی رو میگیرم، دوباره به همین شکل و بعد با هم یکی میکنم. چهار تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی این پایه هم به صورت نیمه همین کار رو انجام میدم. یک پایه بلند به صورت نیمه، دوباره از رو به این شکل و بعد یکی میکنم. این بار سه تا زنجیره میزنم، میام داخل این فضا، یک پایه کوتاه، دوباره دو تا زنجیره داخل این فضا، یک پایه کوتاه، دو تا زنجیره داخل این فضا، یک پایه کوتاه، دو زنجیره، دوباره پایه کوتاه، دو زنجیره و پایه کوتاه. ببینید الان ما 1 2 3 4 5 5 تا پایه کوتاه این قسمت تشکیل شد. رسیدم به آخرین پایه کوتاه اینجا، پس دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه دقیقا مثل این قسمت، یک پایه بلند به صورت نیمه از جلو و دوباره یک پایه بلند نیمه از جلو و بعد با هم یکی میکنم. میخوام برسم این قسمت، 4 تا زنجیره، 2 3 4. میام اینجا دوباره یک پایه بلند به صورت نیمه و دوباره یک پایه بلند به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره میرسم این قسمت، 3 تا زنجیره میزنم. ببینید کار رو، کار به این شکل در اومد. دوباره میام اینجا بعد از زدن 3 تا زنجیره، پس فاصله بین این قسمت تا این قسمت 3 زنجیره، اینجا تا اینجا 3 زنجیره. میام دوباره این قسمت رو میگیرم، یک پایه کوتاه، دوباره میرم اینجا در میارم یک پایه کوتاه و بعد این سه تا رو با هم یکی میکنم. دوباره سه تا زنجیره میزنم، میام میرسم این قسمت، میام اینجا یک پایه بلند به صورت نیمه، دوباره یک پایه بلند به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. چهار تا زنجیره میزنم، میام میرسم این قسمت. پس از اینجا به اولین پایه کوتاهی که میخواییم مثل همین اجرا بکنیم بافتمون رو، 4 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت به صورت نیمه، به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. حالا میخوام اینجا پایه کوتاه ببافم، پس 3 زنجیره میزنم. میام این قسمت یه دونه، حالا دو زنجیره ایش میکنم، میرم داخل بعدی، دوتا، دو زنجیره، میرم داخل بعدی، سه تا، دو زنجیره، بعدی، چهار تا، دو زنجیره و بعدی 5 تا. حالا رسیدم به این پایه کوتاه آخر، پس 1 2 3 زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه بلند برجسته به صورت نیمه، این هم دومیش و بعد با هم یکی میکنم. میخوام برسم اینجا، پس 4 تا زنجیره، 2 3 4. میام این قسمت، به این شکل میگیرم، یک پایه بلند برجسته، دوباره میام این قسمت به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم.
میخوام برسم اینجا، سه تا زنجیره. میام از ستای اول به این شکل یک پایه کوتاه، دوباره به این شکل یک پایه کوتاه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره سه تا زنجیره و میرسم این قسمت و کار به این شکل در میاد. پس تا انتهای رج 31 من به همین شکل ادامه میدم. خب به انتهای رج 31 رسیدم. میام ببینید به این قسمته. یکی شدم. بستم رو میزنم. ما باید این زنجیرها رو رد کنیم. این قسمت یعنی دیگه حساب نمیشه. تا برسیم اینجا. پس میام روی این زنجیرها بس میزنم. چهار تا زنجیره داشتیم. پس چهار تا بس میخوره. میرسم به این قسمت. میام اینجا. یه دونه زنجیره میزنم. چون میخوام به صورت نیمه ببافم. و بعد یکی میکنم. چهار تا زنجیره میزنم. میام این قسمت. اینجا را هم باز به صورت نیمه میبافم. دوباره یه دونه از این قسمت رو باید مثل همین رج قبلی که به این شکل در آوردیم باید انجام بدیم. پس دوباره باز چهار تا زنجیره. یک، دو، سه، چهار زنجیره. دوباره میام این قسمت. پای کوتاه رو میگیرم. و دوتا پای بلند به صورت نیمه به حالت برجسته میبافم از رو. این بار سه تا زنجیره میزنم. حالا میرم پایه کوتاه رو میبافم. این بار باید چهار تا باشه. تو هر رج یه دونه کم میشه. یک. دوتا زنجیره. دو. دوتا زنجیره. سه. دوتا زنجیره. چهار. رسیدم به این آخری. پس سه تا زنجیره میزنم. میام این قسمت. یک پایه به صورت نیمه. این هم دو پایه به صورت نیمه و بعد یکی. یک، دو، سه، چهار زنجیره. میام میرسم به این قسمت. دوباره یه دونه به صورت نیمه. دو به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره چهار تا زنجیره میزنم. یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت. یک پایه بلند به صورت نیمه. دوباره یک پایه. نشد. دوباره میام این قسمت به صورت نیمه. دوباره میگیرم به صورت نیمه و بعد ستا رو یکی میکنم. ببینید کار به این شکل میشه. ببینید اینجا داره جمع میشه و اینجا باز. این قسمت برای این که برسم اینجا، چون دیگه به اینجا کار ندارم، فقط یک زنجیره میزنم. دوباره میام اینجا. میام این قسمت دوباره به صورت نیمه یه دونه، دوباره به صورت نیمه دوتا و بعد با هم یکی میکنم. چهار تا زنجیره میزنم. دوباره میام این قسمت. یه دونه، دوتا و بعد با هم یکی میکنم. دوباره یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت رو هم به همین شکل میبافم. به صورت نیمه رسیدم به پایه کوتاه اول. و این هم به صورت نیمه. و حالا یکی میکنم. ببینید. میام سه تا زنجیره میزنم. میام روی این قسمت. یه پایه. دو زنجیره. یه پایه. دو زنجیره. یک پایه، دو زنجیره، یک پایه. سه تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی پایه کوتاه.
یک پای بلند برجسته، یک پای بلند برجسته و بعد یک. یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت. یک پای، دو پای و بعد یک. دوباره چهار تا زنجیره، سه و چهار. میام اینجا. یه پای، دو و بعد به صورت نیمه، بعدی دوباره به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. یک زنجیره میزنم، دوباره میرسم این قسمت. به همین شکل ادامه پیدا میکنه رج 32. به انتهای رج 32 رسیدم. میام یک تک زنجیره میزنم، میام به این قسمت، قسمت یکی شدن، بستم رو میزنم، یک زنجیره میزنم، میرم دوباره این داخل، یک پایه کوتاه و یک زنجیره برای یکی شدن، پس یک زنجیره میزنم، دوباره میرم این داخل، یکی دیگه و بعد یکی میکنم، دوباره چهار تا زنجیره میزنم برای رج 33. دوباره به همون شکل مثل رج قبل میبافم، دوباره چهار تا زنجیره، میام این قسمت، دوباره همین کار رو تکرار میکنم. ببینید الان سه تا شد، یک، دو، سه، چهار زنجیره. میام به اولین پایه کوتاهی که رسیدم، دوباره همین روش رو ادامه میدم، دو تا پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه و بعد یکی. میرسم این قسمت، سه تا این بار زنجیره، دوباره میرم این داخل، یک پایه کوتاه، دو زنجیره، دومین پایه کوتاه، دو زنجیره، گفتیم یه دونه کم میشه تو هر رج. میرسم دوباره به پایه کوتاه آخر، سه زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت، یک پایه به صورت نیمه، دو و بعد یک. حالا این ستا رو میبافم و فاصله بینشون هم چهار زنجیره، به این شکل میگیرم و میبافم، دو، سه، چهار. در واقع این بار دو طرف چهار تا به این حالت نیمه داریم، چهار زنجیره، بعد یک. ببینید اینجا سه تا موند و به این شکل یک، دو، سه، چهار، یک، دو، سه، چهار، دو طرفش. فاصله بین این دو تا گلا یک زنجیره است و دوباره میرم این قسمت، به همین شکل ادامه میدم. پس رج 33 به این شکل تا انتها بافته میشه. رسیدم به انتهای رج 33، یک زنجیرم رو میزنم، میام به این قسمت یکی شدن، بستم رو میزنم. باید ما استارت رج 34 رو از این یه تک زنجیره انجام بدم. پس تونم رو در میارم، به این شکل میگیرم، میارمش بیرون، همینجا سه تا زنجیره میزنم، معادل یک پایه بلند و دو تا زنجیره هم فاصله. پس این قسمت این رو نمیبافم، میام روی بعدی، به این شکل دوباره به صورت نیمه پایه های بلند برجسته دو تا میبافم و بعد یکی، چهار تا زنجیره میزنم، سه، چهار، میرم روی بعدی، یک و دو و دوباره یک، دوباره یک، دو، سه، چهار،
میرم روی بعدی. به این شکل. دوباره 4 تا زنجیره، 3 4 میام روی این قسمت میگیرم و یه دونه دوباره پایه های کوتاه رو به این شکل نیمه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، میرم این قسمت، یک پایه کوتاه. 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه. میخوام برسم اینجا، پس دوباره 3 تا زنجیره میزنم، باید پایه های بلند برجسته نیمم رو دوتا باز ببافم روی پایه کوتاه. دوباره یکی میکنم. ببینید کار به این شکل شد. دوباره 4 تا زنجیره میزنم، میام روی بعدی، یک پایه نیمه، دو پایه نیمه و بعد یکی. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام روی این قسمت، یک پایه بلند برجسته، دو پایه بلند برجسته و بعد یکی. ببینید دیگه این رو نمی بافم. میخوام بیام روی این قسمت تک زنجیره وسط این دوتا گل. پس دوتا زنجیره میزنم، میام این قسمت و پایه بلندم رو می بافم. دوباره 1 زنجیره میزنم، این رو رها میکنم، دوتا زنجیره مثل همین قسمت. فاصله این دوتا زنجیره است، اینجا که پایه بلند میزنیم. این رو رها میکنم، میام این قسمت دوباره به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره 4 تا زنجیره، میرم روی بعدی، به این شکل میگیرم و بعد یکی. دوباره 2 3 4 میام روی این قسمت، دوباره یک پایه، دوباره دوتا و یکی. دوباره باید بیام روی این پایه کوتاه، 1 2 3 4 میام روی این پایه کوتاه، یکی دوتا و یکی. دوباره 1 2 3 سه تا زنجیره، میام این قسمت، یک پایه کوتاه، دوباره دوتا زنجیره، میام این قسمت، یک پایه کوتاه. اینجا پایه کوتاهه، پس سه تا زنجیره میزنم، میام این قسمت به صورت نیمه، به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره 1 2 3 4 میام این قسمت، دوباره به صورت نیمه میبافم و بعد یکی. دوباره 1 2 3 4 میام اینجا به صورت نیمه، به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره 1 2 3 4 میام این قسمت، یک پایه، به صورت نیمه، دو پایه و بعد باید یکی بشه. به صورت نیمه، به صورت نیمه و بعد یکی. ببینید اینو دیگه جا میذارم، دوتا زنجیره میزنم، میام فاصله این دوتا گل، این تک زنجیره، یک پایه بلند و دوباره دو زنجیره و دوباره این قسمت رها. پس رج 34 ما به این شکل میبافیم، این رها میشه، این قسمت ها بافته میشه، فاصله شون 4 تا زنجیره است، میرسن به پایه کوتاه، پایه کوتاه رو دوباره میبافم روش و این بار 3 تا زنجیره، پایه کوتاه 2، پایه کوتاه 2. دوباره میرسم این قسمتی که میخوام، یعنی اینجا که 2 تا پایه کوتاه رو زدم، اینجا 3 تا، چون روی این پایه کوتاه دوباره میخوام 2 تا پایه بلند برجستم رو ببافم. دوباره اینجا که فاصله ها 4 تا زنجیره است میبافم، این قسمت رو نمیبافم، میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم، یک پایه بلند، 2 زنجیره. پس تا انتها و کار به این شکل میشه. انتهای رج 34 رسیدم، دوتا زنجیرم رو زدم، میام به 1 2 3 زنجیره بستم رو میزنم که معادل یک پایه بلند میشه. همینجا 1 زنجیره میزنم، میرم این داخل، میخوام پایه بلند برجسته ببافم، یک پایه کوتاه میزنم و دوتا زنجیره.
فاصله هامون میخواییم این بار 4 تا 4 تا باشه. دیگه فقط فاصله هامون 4 تا زنجیره. 2 3 4. ببینید الان این که رها شده بود اینم رها میکنیم. پس این رها میشه، میرم روی این قسمت. پای بلند رو به صورت نیمه میبافم و بعد 1. دوباره 4 تا زنجیره. میام این قسمت. دوباره پای بلند رو به صورت نیمه و بعد 1. دوباره 4 تا زنجیره. میام روی این قسمت. دوباره به صورت نیمه پایهای بلند برجستم رو میبافم. دوباره 4 تا زنجیره. میرسم به این پایهای کوتاه. روی اولی دوباره پای بلند های برجسته به صورت نیمه بافته میشه. بعد 1 میکنم. دوباره 4 تا زنجیره. میام این قسمت. دوباره به این شکل میبافم. و بعد 1 میکنم. دوباره 4 تا زنجیره میزنم. میرم این قسمت. به این شکل میبافم. دوباره 4 تا زنجیره. ببینید این هم میبافم، این رو نمیبافم. چهار تا زنجیره. ببینید اینجا هم الان 2 تا رها شد. یه دونه که از قبل بود، این هم که مال رج قبل بود، پس این رو نمیبافم. میام روی این پایه بلند، یه پایه بلند برجسته از جلو میبافم. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. دوباره همین قسمت، این رو نمیبافم. ببینید میشه 2 تا نبافته، این رو هم نمیبافم. میام اینجا به همین ترتیب رج 35 به این شکل بافته میشه. ببینید کار به این شکل شد. ببینید در این رج 35 ما اگه بخوایم، اینجا پایه بلند برجستمون هست، از اینجا شروع کنیم به شمردن 4 تا زنجیرامون 1 2 3 4 5 6 7 8 و باز به اینجا که میخواد برسه این میشه 9. ما باید از این قسمت تا اینجا، یعنی اینطوری 9 تا زنجیره داشته باشیم، 9 تا از این 4 تا زنجیره ها، و ما 16 تا از این گلبرگا داریم، پس 9 تا زنجیره داریم. ضرب در 16 بکنیم 144 تا ما باید از این زنجیره ها داشته باشیم. پای رج 35 رسیدم. ببینید اینجا 4 تا زنجیرم رو میزنم، میام به دومین زنجیره که میشه همون پایه برجستم و بستم رو میزنم. در رج 36 ما از این 4 تا زنجیره 2 تاشو به این حالت میگیرم، از وسط، یعنی در واقع میام اینجا 1 زنجیره میزنم و همینجا میام 1 پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میرم تو فضای 4 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میرم تو فضای بعدی 1 پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 میرم تو فضای بعدی و 1 پایه کوتاه. رج 36 تماما به این شکل بافته میشه. ببینید کار به این شکل شد. به انتهای رج 36 رسیدم. میام بعد از زدن 4 تا زنجیره به این قسمت پایه کوتاه بستم رو میزنم. میخواییم رج 37 رو شروع بکنیم. متقبلش یه چیزی بهتون بگم. ببینید شروع کار ما از این قسمت میشه که پایه بلند برجسته بافتیم و آخر کارمون هم میشه این قسمت. پس از اینجا تا اینجاست ما میشمونیم چند تا
چهار تا زنجیره داریم. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 تا از این 4 زنجیره داریم که باید روش کار انجام بدیم. پس من میام برای رج 37 روی این پایه کوتاه ما اول 1, 2, 3 سه تا زنجیره میزنم معادله یک پایه بلند، میرم داخلش یک پایه بلند دیگه میبافم به این شکل، دوباره یک پایه بلند دیگه میبافم سه تا و دوباره یک پایه بلند دیگه 4 تا. پس داخل این پایه کوتاهی که به این پایه بلند زیرین هستش ابتدای کارمون، ما میایم 4 تا پایه بلند میزنیم. میام 1, 2, 3, 4 4 تا زنجیره میزنم، میام وقتی این 4 تا پایه بلند رو زدم یه دونه رو رها میکنم، میرم داخل بعدی و یک پایه کوتاه میزنم. دوباره 4 تا زنجیره میزنم، 3, 4 میام داخل بعدی، دوباره یک پایه کوتاه. میام 1, 2, 3, 4 ببینید 4 تا زنجیره که زدم در واقع میشه 1, 2, 3 بعد از زدن 3 تا زنجیره ما به این شکل عمل میکنیم. 3 تا 4 زنجیره که زدیم یه دونه رو رها میکنم، میام داخل بعدی و شروع میکنم به زدن پایه کوتاه 4 تا داخل این فضای 4 زنجیرمون. ببینید چه این قسمت، چه این قسمت وقتی میخوایم 4 تا رو ببافیم باید رها کنیم زنجیره کناری رو. پس دوباره 1, 2, 3, 4 تا زنجیره میزنم، یه دونه رها میشه، میام داخل بعدی. چیز دیگه ایم که باز بهتون بگم، میتونید اینجوری هم بشمارید. ببینید الان 1, 2 از رج قبل 1, 2, 3, 4 داخل پنجمی زنجیره باید به این صورت 4 تا پای کوتاهمون رو ببافیم و اینکه دو طرفش ما 4 زنجیره رو باید رها کنیم. میام دوباره 1, 2, 3, 4 4 تا زنجیره میزنم، میرم روی بعدی و یک پایه کوتاه. ببینید الان چند تا شد پایه زنجیره زدنمون؟ 1, 2 پس با این میشه 1, 2, 3, 4 زنجیره. میام این قسمت رو رها میکنم. ببینید رسیدیم به این آخرین پایه بلند برجسته، پس شد آخرش. میام دوباره این قسمت رو شروع میکنم، پس میام داخل این پایه کوتاه 4 تا پایه بلند میبافم 1, 2, 3 و 4. ببینید اینجا رو ما دوباره روی این قسمت که اینجا بود 4 تا پایه بلند زدیم، 4 زنجیره گفتیم، یک زنجیره از رج قبل رها میشه، میریم داخل بعدی یک پایه کوتاه میزنیم. دوباره 4 تا زنجیره، یک پایه کوتاه، 4 تا زنجیره. ببینید شد 1, 2, 3 یا از رج قبل 1, 2, 3, 4 روی پنجمی. گفتیم دو طرف قسمتی که میخوایم 4 تا پایه کوتاهمون رو ببافیم میایم زنجیره دو طرفش رو رها میکنیم، پس این قسمت رها میشه و بعد اینجا دوباره پایه کوتاهمون رو میزنیم. دوباره اینجا هم 1, 2, 3 تا فضا داریم، میریم دوباره برای گل بعدی. من یک بار دیگه هم باز این گل رو براتون اجرا میکنم. ببینید 4 تا پای بلندم رو بافتم، در واقع میشه باز اول رج، یعنی اول قسمت این گل برگ بعدیمون که تا این قسمت پای بلند برجسته هستش. دوباره میام 1, 2, 3, 4 زنجیره میزنم، این رو رها میکنم، میام داخل، ببینید چون این رو بافتم پس این رها میشه، میام داخل بعدی یک پایه کوتاه.
دوباره یک، دو، سه، چهار، داخل بعدی دوباره یک پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار. الان اینجا رو نگاه کنید، یک، دو، سه. سه تا ما الان از این زنجیره ها داریم، یا از این پایین رج قبل میشمرم، یک، دو، سه، چهار، پنج. روی این باید پایه کوتاه ببافم، در واقع پس باز این رها میشه. میام اینجا، یک، دو، سه و چهار. چهار تا پای کوتاه رو میبافم. دوباره یک، دو، سه، چهار. چهار زنجیره میزنم، این رها میشه. دو طرفش گفتیم رها میشه. میرم داخل بعدی و یک پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار. ببینی یک، دو، سه تا از این زنجیره ها تشکیل شد. میام دوباره پس یه دونه ببینید رها میشه یه دونه. میام این قسمت دوباره ببینید اینجا پایه بلند برجست، پایه های چهار تا پایه بلند رو داخل این پایه کوتاه میبافم. دو، سه و چهار. ببینید الان دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نه. نه تا دوباره اینجا ما زنجیره داریم و دوباره همون قضیه تکرار میشه. یعنی یک، دو، سه، چهار زنجیره رها. دوباره این قسمت باید رها بشه. میام اینجا پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار. میرم داخل این قسمت پایه کوتاه. ببینید الان دوتا شد. یک، دو، سه، چهار. این سومی. پس این رها میشه. میام این داخل. در واقع روی پنجمی از رج قبل تو زنجیرها. ببینید یک، دو، سه، چهار رو پنجمی. دوباره دو، سه، چهار. میام دوباره یک، دو، سه، چهار زنجیره. دوباره رها میشه. میام این قسمت یه پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار. دوباره میرم این قسمت یک پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت رها میشه. ببینید دوباره روی این پایه بلند برجسته. میام داخل پایه کوتاه. دوباره چهار تا پایه بلند میبافم. پس تا انتهای رج به همین شکل بافته میشه. انتهای رج 37 رسیدم. ببینید اینجا چهار تا پایه کوتاه رو زدم. یک، دو، سه تا زنجیره. ببینید میخوام برسم به این چهار تا پایه بلند اولی که زده بودیم روی این پایه کوتاه. پس این چهار تا زنجیره رها. میرم روی سومی زنجیره. بستم رو میزنم. میخوایم رج 38 رو شروع بکنیم. یک زنجیره میزنم. میرم این داخل. میخوایم پایه های بلند برجسته ببافیم. یک، دو. این اولیش. دوباره میرم داخل. میام اینجا. روی اولی دوتا میبافیم. روی دومی هم دوتا میبافیم. به این شکل. این اولین پایه. این دوم. دوتای دیگه اینجا داریم. دوتا زنجیره میزنم. میرم روی دوتای بعد. روی اونها دوتا پایه بلند برجسته میبافم. به این شکل. به این حالت. ببینید الان چهار تا این قسمت داریم. چهار تا هم اینجا. شش تا زنجیره میزنم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. ببینید این دوتا زنجیره رو کار ندارم، این وسطی رو. میام یک پایه کوتاه میبافم. دوباره شش تا زنجیره. سه، چهار، پنج، شش. شش زنجیره میزنم. روی این چهار تا پایه کوتاه میخوایم پاپکورن ببافیم. پس میرم روی اولی به این شکل پنج تا پایه بلند میبافم. یک، دو،
سه، چهار و پنج. میام از این قسمت، از پنجمی، اینجا یک، دو، سه، چهار، پنج. میام پاپکورنم رو میزنم. سه تا زنجیره میزنم. میرم روی پای کوتاه بعدی. دوباره پنج تا پایه بلند. یک، دو، سه، چهار و پنج. میام از یک، دو، سه، چهار، پنج. پایه اول میگیرم به این شکل و بعد میارمش بیرون. دوباره یک، دو، سه. میرم رو پایه کوتاه بعدی. چهار تا پایه کوتاه داشتیم، پس باید چهار تا پاپکورن رو هر کدوم بزنم. دو، سه، چهار و پنج. میام دوباره از اولین پای بلند میگیرم به این شکل و میبافم. دوباره یک، دو، سه زنجیره میزنم. میرم روی پای کوتاه بعدی و پنج تا پای بلندم رو میزنم. یک، دو، سه، چهار و پنج. میام از اولین پای به این شکل میگیرم و میکشم بیرون. ببینید چهار تا پاپکورن، یک، دو، سه تا هم از این فضاهای سه زنجیره. دوباره میام شش تا زنجیره، سه، چهار، پنج، شش. ببینید به این دو طرف کاری ندارم، این وسط یک پایه کوتاه. دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام این قسمت، دوباره شروع میکنم روی هر پایه یک پایه بلند برجسته. روی اولی دوتا، روی بعدی هم دوتا. دوباره دوتا زنجیره. دوباره میام این قسمت و دوتا پای بلند برجسته رو روی هر کدوم میبافم. پس تا انتهای رج ما به همین شکل میبافیم و کار به این شکل میشه. به انتهای رج 38 رسیدم. شش تا زنجیره آخرم رو میزنم و میام اینجا به دومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام رج 39 رو شروع بکنم. یک زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه و دو زنجیره مدل یک پایه بلند. میام دوباره روی بعدی به این شکل بیبافم. روی بعدی هم به صورت تکی میبافم. سه تا رو به این شکل میبافم. روی آخری دوتا میبافم که چهار تای ما تبدیل میشه به پنج تا. به این شکل دوتا زنجیره میزنم. میام روی این فضای دو زنجیره یک پایه بلند، دو زنجیره و دوباره یک پایه بلند. اینجا تبدیل به وی میشه. دوباره میام دو تا زنجیره میزنم. میام روی این پایه دو تا میبافم. روی بعدی ها تکی یه دونه که اینجا هم تبدیل به پنج تا پایه بلند برجسته میشه. به این شکل میام
دو تا زنجیره میزنم، میام توی این فضای زنجیره یک پایه کوتاه، چهار تا زنجیره میزنم، میام این قسمت هم یک پایه کوتاه، دو تا زنجیره میزنم، میام توی این فضاهای سه زنجیره یک پایه کوتاه، یک دو سه، میرم بعدی یک پایه کوتاه، دوباره یک دو سه، این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره دو تا زنجیره میزنم، میام اینجا پایه کوتاه، یک دو سه چهار، میام این قسمت پایه کوتاه، دوباره یک دو، میرسم به این قسمت، دوباره مثل اینجا رو تک تک بیبافم، آخری رو رو چهارمی دوتا، دوتا زنجیره، دوباره پایه بلند، دو زنجیره پایه بلند که ویمون تشکیل میشه، دوباره میام اینجا دوتا زنجیره، میام اینجا دوتا پایه بلند برجسته، رو بقیه تکی که بشه پنجتا، بعد میام اینجا دوتا زنجیره یک پایه کوتاه، چهار تا زنجیره یک پایه کوتاه، دوباره دو زنجیره، میام داخل این فضای سه زنجیره تک تک یک پایه کوتاه میزنم و فاصله سه زنجیره، به این ترتیب تا انتهای بافت انجام میدم. انتهای رجه 39 رسیدم، میخوام رجه 40 رو شروع بکنم. میام دوباره از اینجا به دومی زنجیره بستم رو میزنم، همینجا یک زنجیره میزنم، میام دوباره از این قسمت یک پایه کوتاه و دو زنجیره، معادله یک پایه بلند برجسته از جلو، روی تک تک این پنج تا پایه من به این شکل میبافم. روی این پنج تا که بافتیم سه تا زنجیره میزنم. تو این رشت تمام فاصله ها با سه زنجیر است. میام روی اولی دو تا میبافم. یک. دو. سه تا زنجیره میزنم. میام روی دومی هم دو تا میبافم. یک و دو. میام سه تا زنجیره میزنم، دوباره میام روی این پنج تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم. به این شکل میشه. دوباره میام سه تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، این دوتا رو کاری ندارم، میام این قسمت وسط یک پایه کوتاه، دوباره سه زنجیره. بعد از زدن سه زنجیره ببینید اینجا الان ما سه تا پایه کوتاه داریم، پس میام روی اولین پایه کوتاه اولین پیکوتام رو تشکیل میدم، پنج تا پایه بلند میزنم، دو سه چهار و پنج، و حالا از اولی پایه میگیرم و به این شکل درش میارم بیرون و سه تا زنجیره، میرم روی بعدی دوباره همین کار رو تکرار میکنم، دو سه چهار و پنج، دوباره از اینجا میگیرم و یک پیکوت میزنم، دوباره سه تا زنجیره و میرم رو پایه کوتاه بعدی و دوباره پنج تا پایه بلندم رو میبافم، سه چهار و پنج، و بعد از این قسمت میگیرم و سه تا زنجیره. تمام فاصله هامو سه تا زنجیره سه تا زنجیره است. ببینید چهار تا بود شد سه تا.
میام روی این قسمت یک پایه کوتاه. دوباره سه تا زنجیره و دوباره ادامه کار. روی این پنج تا پایه بلند برجسته، سه تا زنجیره، روی این دوتا، دوباره سه تا زنجیره، روی این دوتا، دوباره سه تا زنجیره و پنج تا پایه بلند از جلو. دوباره سه تا زنجیره میزنم، دوباره این قسمت پایه کوتاه سه زنجیره و میام این قسمت. تا انتهای رج چهل ما به همین شکل میبافیم. به انتهای رج چهل رسیدم. ببینید کار به این شکل در اومده. برای رج چهل و یک بعد از زدن ستا زنجیره آخر میام اینجا به این شکل میگیرم، یه بس میزنم یک زنجیره، دوباره میخوام روی این پنج تا پایه بلند برجسته ببافم. پس این میشه دو، روی هر کدوم یک پایه میبافم. اینجا چهار تا زنجیره میزنم، میام این قسمت دوتا میبافم، روی این یکی هم دوتا. پس این یک و این دو. روی بعدی یک و دو. ببینید شد چهار تا. فاصله میشه سه تا، یک دو سه. میام دوباره این قسمت و دو تا میبافم، یک دو. رو بعدی یک و دو. به این شکل یک دو سه چهار. دوباره میام روی این قسمت پنج تا پایه بلند برجستم رو میبافم، یک دو سه چهار و پنج. کار به این شکل میشه. میام پنج تا زنجیره، یک دو سه چهار پنج، پنج تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه کوتاه، سه تا زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه کوتاه. کار به این شکل میشه. دوباره پنج تا زنجیره، سه چهار پنج، میام دوباره این پنج تا رو میبافم، دوباره چهار تا زنجیره، دو تا متعدد به چهار تا میکنم، دو تا این، دو تا این، سه تا زنجیره، دوباره این دو تا رو تبدیل به چهار تا میکنم، چهار تا زنجیره و بعد این پنج تا رو میبافم، پنج تا زنجیره میزنم، این قسمت رو دیگه رد میکنم، میام اینجا یک پایه کوتاه، سه زنجیره و یک پایه کوتاه، دوباره پنج تا زنجیره، میرسم به این قسمت. تا انتهای رج 41 به این شکل بافته میشه. خب رسیدم به انتهای رج 41، میخوام 42 رو شروع کنم. بستم رو روی اولی پایه زدم، دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام داخل این قسمت یک پایه کوتاه و دو زنجیره، معادل یک پایه بلند برجسته از جلو. میام روی تک تک یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم، روی پنج تا پایه، پس پنج تا پایه میبافم به این شکل، یک دو سه چهار پنج، پنج تا زنجیره میزنم، میام روی این چهار تا پایه که افزایش انجام داده بودیم تو رج قبل، میام روی هر کدوم یک پایه میبافم روی چهار تا پایه به این شکل، چهار تا زنجیره میزنم، میام روی چهار تای بعدی، یک دو سه و چهار به این شکل. دوباره میام پنج تا زنجیره، یک دو سه چهار پنج و میام روی پنج تا پایه، روی هر کدوم یک پایه میبافم، دو
سه، چهار و پنج. گلبرگم به این شکل در اومد. میام شیش تا زنجیره میرسم تا برسم به این سه زنجیره. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام این قسمت، شروع میکنم به زدن پنج تا پایه بلند که میخوام پاپکورن ببافم. دو، سه، چهار و پنج. میام از این قسمت، میگیرم به این شکل و پاپکورنم رو میزنم. دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج، شش و دوباره میرم این قسمت، پنج تا پایه بلند برجستم رو میبافم. دو، سه، چهار و پنج. دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج و ادامه کار. ببینید بین این دو قسمت اینجا پنج تا زنجیر است، این وسط چهار تا و دو طرف این پاپکورنمون شش تا زنجیر است. پس تا انتهای رج 42 من به همین شکل میبافم. خب ببینید دوستان، رج 42 هم تموم شد. میخوایم رج 43 رو شروع بکنیم. بستم رو اینجا میزنم، میخوایم این پنج تا رو یکی بکنیم. پس یک زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه و یک زنجیره، چون میخوام یکی بکنم، دو تا زنجیره نمیزنم. میام این داخل به صورت نیمه، به صورت نیمه، به صورت نیمه و آخری هم به صورت نیمه و حالا همه رو با هم یکی میکنم. برای رسیدن به این قسمت شش تا زنجیره، یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام روی این چهار تا پایه رو میبافم. یک، دو، سه و چهار. آخری رو دوتا میبافم، یعنی میکنمش پنجتا. به این شکل، یک، دو، سه، چهار، پنج. پنج تا زنجیره میزنم، میام این طرف هم روی این قسمت اول دوتا میبافم. یک و دو. روی بقیه یه دونه. این طرف هم میشه پنج تا پایه بلند برجسته از جلو. به این شکل. دوباره این قسمت میرسم شش تا زنجیره. دو، سه، چهار، پنج، شش. میام اینجا شروع میکنم به پایه های بلند به صورت نیمه روی پنج تا پایه. و حالا همه رو با هم یکی میکنم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت. میام این قسمت دوره این پاپکورن رو میگیرم و یک پایه کوتاه به صورت برجسته جلو میبافم. دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت و دوباره میام این قسمت، پایه های بلند برجسته رو به صورت نیمه هر پنج تا رو میبافم. به این شکل و بعد همه رو با هم یکی میکنم. به این شکل. دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج، شش و ادامه کار. فقط این که این قسمت و این قسمت شش تا زنجیر است، وسط پنج تا و این قسمت که میخوام پایه کوتاه از رو دور این پاپکورن ببافیم هفت تا زنجیر است. پس تا انتهای رج 43 به همین شکل ادامه میدم.
به انتهای رج 43 میرسم، میام اینجا به جای 7 زنجیره 1 2 3 دو دور نخ روی قلاب و میام این قسمت یکی شدن اینجا میگیرم و به این شکل یکی میکنم. از همینجا میخوام کارم شروع بشه، پس یک زنجیره میزنم همینجا یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 میام توی این فضای زنجیره یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 میرسم به این 5 تا پایه بلند برجسته، روی هر کدوم یه دونه میبافم، 1 2 3 4 و 5 همینجا 3 تا زنجیره میزنم، میام داخل این 5 تا زنجیره 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5 3 تا زنجیره میزنم، میام این 5 تا پایه بلند برجسته از جلو رو میبافم، 1 2 3 4 و 5 دوباره 6 تا زنجیره 2 3 4 5 6 میام این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 میام این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 میام این قسمت یک پایه کوتاه. ببینید کار به این شکل، دوباره 1 2 3 4 5 6 میام این قسمت و یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 میام این قسمت پایه های بلند برجسته از جلو رو میبافم، 2 3 4 و 5 3 تا زنجیره میزنم، میام وسط این دوتا، میام اینجا 5 تا پایه بلند میزنم، 1 2 3 4 و 5 دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی 5 تا پایه بلند 5 تا پایه بلند تکی روی هر کدوم میبافم، 6 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 میام این قسمت یک پایه کوتاه، تا انتهای 44 من به این شکل میبافم. در رج 44 من یک چیز دیگه هم که بهتون بگم، ببینید از این گلبرگ تا این گلبرگ، یعنی از این قسمت یکی شد 5 تایی که بافتیم و این 5 تا، ببینید 1 2 3 4 باید 5 تا از این 6 زنجیره ها از این قسمت تا این قسمت داشته باشیم. ببینید یعنی از اینجا تا اینجا، دوباره میشمارم 1 2 3 4 5 این از رج 44. به انتهای رج 44 رسیدم، میخوام رج 45 رو شروع بکنم، با 6 زنجیره میخوام برسم اینجا، پس 2 تا زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب، میام روی این قسمت و به این شکل پایه رو میبافم. در رج 45 میام یک زنجیره میزنم، میام همینجا و یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6
شش تا زنجیره، میام توی این فضای زنجیره، یک پایه کوتاه، یک دو سه چهار پنج شش، میام داخل این فضا و یک پایه کوتاه، یک دو سه چهار پنج شش، میام روی این پنج تا به صورت نیمه میبافم و یکی میکنم. این اولی، دومی، سومی، چهار و پنج. به این شکل و بعد یکی میکنم. میخوام این قسمت رو ببافم. میام چهار تا این بار زنجیره میزنم. چهار تا زنجیره میزنم. میام روی این پنج تا پایه، پنج تا پایه به صورت پایه بلند از جلو میبافم. دو، سه، چهار و پنج. چهار تا زنجیره، یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت رو یکی میکنم. یک، دو، سه، چهار و پنج و بعد همه رو با هم یکی. دوباره یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام این قسمت یه پای کوتاه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام این قسمت یک پای کوتاه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام این قسمت یک پایه کوتاه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. این قسمت یک پایه کوتاه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. این قسمت یک پایه کوتاه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میرسم به این قسمت، شروع میکنم به یکی کردن پایه ها. به صورت نیمه بافته میشه و بعد یکی میکنم. این دو، چهار، شیش تا الان دونه روی قلابه و با هم یکی میکنم. یک، دو، سه، چهار. میام این قسمت روی پنج تا پایه، پنج تا پایه بلند برجسته میبافم. دوباره یک، دو، سه، چهار. میام دوباره به یکی شدن. پنج تا پایه بلند به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. ببینید کار به این شکل میشه. پس تا انتها من به همین شکل میبافم. ببینید الان این قسمت، قسمت پاپکورن هم هست اینجا. ببینید یک، دو، سه تا از این شش زنجیره ها داریم. این قسمت هم همینطور، یک، دو، سه. یا میتونیم از این دو قسمت حساب کنیم، میشه یک، دو، سه، چهار، پنج، شش تا شد زنجیره. خب رسیدم به انتهای رج 45. میام اینجا دو تا زنجیره میزنم. برای انتهای کار دو دور نخ روی قلاب، میام این قسمت و پایه دوبلم رو میبافم. از همینجا شروع میکنم به زدن پایه کوتاه. پس یک زنجیره، یک پایه کوتاه. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام دوباره روی تک تک فضاها و میبافم. پنج، شش، دوباره میام. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام این قسمت. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. میام اینجا. این قسمت رو چهار تا زنجیره میزنم. دو، سه، چهار و میام این پنج تا رو از جلو به صورت نیمه میبافم و بعد همه رو با هم این پنج تا رو یکی میکنم.
بهترین شکل و بعد یک. دوباره یک، دو، سه، چهار، میامین قسمت پایه کوتاه. دوباره شروع میکنم به زدن 6 تا زنجیره، 3 4 5 6، و داخل زنجیره ها پایه کوتاه، 2 3 4 5 6، میامین قسمت. دوباره 1 2 3 4 5 6، میام اینجا، 1 2 3 4 5 6، میام این قسمت، 1 2 3 4 5 6، میام اینجا، 1 2 3 4 5 6، میام این قسمت. دوباره 1 2 3 4 5 6، میام اینجا، 1 2 3 4، میام این قسمت رو یکی میکنم. 5 تا پایه یه بلند برجسته رو به صورت نیمه میبافم، 2 4 6 تا، و بعد با هم یکی میکنم. دوباره 4 تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3 4، میام این قسمت پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6، و تا انتهای رج 46 به این شکل میبافم و کار به این شکل در میاد. ببینید دوستان، در رج 46 اگر ما بخوایم از این قسمت تا این قسمت یکی شدن حساب کنیم، این 4 تا زنجیره حساب نمیشه. میام این 6 تا زنجیره ها رو میشمرم، 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا زنجیره به این شکل در این رج 46 تشکیل شد. خب من تا انتهای رج 46 بافتم، میام 6 تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3 4 5 6، میام روی این پایه کوتاه یک بس میزنم. میخوام برم تو این فضای 6 تا زنجیره. اینجا رو نگاه کنید، الان این قسمت بالای این پاپکورن هستش. میشمرم 1 2 3 4، این 4 زنجیره حساب نیست، 4 تا از این 6 زنجیره ها داریم. از این قسمت هم اگر بشمرم، این 4 زنجیره رو در نظر نگیرم، 1 2 3 تاست. پس از اینجا که بشمرم 1 2 3، روی 4 میام به این شکل عمل میکنم، میام روی زنجیره اولیه بس، زنجیره دوم یک بس، کار رو از اینجا شروع میکنم، 1 2 3 4، 4 تا زنجیره معادل یک پایه دوبل حساب میشه، 1 2 3 4 5 6، 6 تا هم زنجیره که فاصله است. روی زنجیره بعدی من میام یک پایه بلند میبافم. پس روی زنجیره بعدی یک پایه بلند. دوباره 1 2 3 4 5 6، میام روی پایه بعدی یک پایه ساده یا متوسط میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6، میام روی بعدی و یک پایه دوباره متوسط، یعنی دو تا پایه متوسط به این شکل میبافم. پس اولی یک پایه دوبل روی قسمت چهارمی، یک پایه دوبل، بعدی یک پایه بلند، دو تای بعدی پایه متوسط. میام 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6، میام این قسمت رو به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه از جلو میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6، دیگه ما به این 4 تای این رج کاری نداریم. میام قرینه این سمت، حالا از پایه متوسط شروع میکنم، پایه متوسطم رو میزنم، 1 2 3 4، دوباره میام پایه متوسطم رو میبافم، دوباره 1 2 3
4. این بار پایه بلند. دوباره 1 2 3 4. ببینید میرسم به بالای این پاپکورن، میام پایه دوبل میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6. میام این قسمت، ببینید اینجا پایه دوبل رو بافتم، میام اینجا پایه بلند رو میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6. میام روی این قسمت پایه متوسط. دوباره 1 2 3 4 5 6. روی بعدی دوباره پایه متوسط. دوباره 1 2 3 4 5 6. میام، ببینید این قسمت دو تا چهار زنجیره‌ایه، میرم مال این یکی شدن به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه متوسط میبافم. ببینید حالا ما از اینجا تا اینجا بخوایم حساب بکنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 تا از این زنجیره ها در رج 47 تشکیل میشه، پس تا انتها به همین شکل بافته میشه. ببینید پایه دوب وسطه، بعد پایه بلنده و دو تا پایه متوسط، به این شکل بافته میشه. ببینید درجه 47 در این رج، این قسمت پایه دوبلم هست، این قسمت هم پایه دوبلم. از این پایه دوب تا این پایه دوب، ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 تا زنجیره داریم این قسمت. 8 تا 16 تا، در واقع ما باید 128 تا از این 6 تا زنجیره ها داشته باشیم. رسیدم به انتهای رج 47، میخواییم 48 رو شروع بکنیم. میام به 1 2 3 4 معادله پایه دوب بستم رو میزنم بعد از زدن این 6 تا زنجیره. میخوام رج 48 رو شروع بکنم. رج 48 میام روی این زنجیره روی دومیش به این شکل میگیرم، 1 و دوباره این قسمت هم 2. از اینجا 3 تا زنجیره میزنم معادله یک پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که با این 3 زنجیره میشه 3 تا. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میام 3 تا پایه بلند داخل همون 6 زنجیره میزنم، به این شکل. 1 زنجیره میزنم، میرم تو فضای بعدی و یک پایه کوتاه. دوباره 1 زنجیره میزنم، میام تو فضای بعدی دوباره این رو تکرار میکنم، یعنی 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3، 2 تا زنجیره و دوباره 1 2 و 3. دوباره میام 1 زنجیره میزنم، میام تو 6 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، دوباره 1 زنجیره. دوباره میام این قسمت و 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و دوباره 3 پایه بلند، به این شکل تا انتها. دوباره 1 زنجیره میزنم، میرم پایه کوتاه 1 زنجیره، به این شکل تا انتها میبافم. به انتهای رج 48 میرسیم. ببینید در انتهای کار یه تک زنجیره، یک پایه کوتاه و یک تک زنجیره. میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم. از این 3 پایه بلند و 2 زنجیره و 3 پایه بلند در رج 48 ما باید 64 تا داشته باشیم. برای رج 49 ما باید برسیم به این فضای 2 زنجیره. پس میام روی هر کدوم یک بس میزنم، به این شکل. میام روی این قسمت فضای 2 زنجیره، دوباره 3 تا زنجیره میزنم معادله یک پایه بلند، 2 پایه دیگه میبافم که بشه 3 پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره 3 پایه بلند.
به این شکل. میام دو تا زنجیره میزنم، میرم مستقیم سر سپایه بعدی. پس دیگه به اینجا کاری ندارم. میام اینجا و دوباره سپایه بلند، دو زنجیره و سپایه بلند، دو و سه. دوباره دو تا زنجیره میزنم، میرم سراغ فضای دو زنجیره بعدی. به این شکل رج 49 هم انجام میشه. من به انتهای رج 49 رسیدم. در انتهای کار دو تا زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. میخوام رج 50 رو شروع بکنم، پس میام روی هر پایه یک بست میزنم تا برسم به این قسمت. دوباره سه زنجیره میزنم داخل فضای دو زنجیره، سه پایه بلند میزنم، دو زنجیره میزنم، دوباره میام توی فضای دو زنجیره، سه پایه بلند دیگه مثل رج قبل میبافم. به این شکل دو تا زنجیره میزنم، میام روی این دو زنجیره که فاصله بین این سه پایه های بلند بود یک پایه کوتاه. دوباره دو تا زنجیره میزنم، میام داخل دوباره این قسمت و سه پایه بلند، دو زنجیره و دوباره سه پایه بلند رو میبافم. دوباره دو زنجیره میزنم، میام روی این فضای مابین یک پایه کوتاه و دو زنجیره، دوباره میام این قسمت و سه پایه رو میبافم و در این رج، رج 50 کار به این شکل میشه. تا انتها به همین شکل میبافم. به انتهای رج 50 رسیدم. ببینید کار به این شکل در اومده. میام دو تا زنجیره میزنم این قسمت پایه کوتاه و دوباره دو زنجیره، میام به یک دو سه بستم رو میزنم، دوباره میخوام برم این قسمت، پس میام روی تک تک پایه ها یک بست میزنم، میرسم این قسمت و دوباره سه زنجیره، رج 51، دو سه پایه. این بار به جای دو زنجیره سه زنجیره میزنم، دو و سه. دوباره میرم این قسمت، یک دو و سه، دو تا زنجیره میزنم و دوباره میرم این قسمت. دو و سه و سه زنجیره. مابین سه زنجیره است. خب به انتهای رج 51 رسیدم. میام به دوباره سومی زنجیره. بستم رو میزنم. میام روی بعدی. تا برسم دوباره برای رج 52 به قسمت سه زنجیره این وسط. دوباره میام سه تا زنجیره میزنم معادله یک پایه بلند و دو پایه بلند دیگه هم میبافم که با هم میشه سه پایه. دوباره سه تا زنجیره میزنم، میام همین قسمت و یک دو سه به این شکل میبافم. دو تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه کوتاه. دوباره دو تا زنجیره میزنم، میام این وسط و سه پایه بلند و سه زنجیره رو میزنم و دوباره سه پایه بلند.
به این شکل تا انتهای رج 52 می بافم. به انتهای رج رسیدم، میام به 1، 2، 3 سومین زنجیره بستم رو میزنم. رج 53 آخرین رج این رومیزی یا فرشینامون هستش. من میام میخوام دیگه پایه های کوتاه ببافیم. یک زنجیره میزنم. همینجا دوباره روی این پایه یک پایه کوتاه. میرم روی بعدی یک پایه کوتاه. روی این سه تا پایه بلند هر کدوم یک پایه کوتاه میزنم. داخل این سه زنجیره یک پایه کوتاه، یک زنجیره و یک پایه کوتاه. میام داخل سه تا پایه بلند دیگه، یک پایه کوتاه، دو پایه کوتاه، سه پایه کوتاه. میام تو فضای دو زنجیره یک پایه کوتاه، داخل این فضای دو زنجیره یک پایه کوتاه. ببینید کار به این شکل میشه. دوباره میام یک پایه، دو پایه، سه پایه و میام این قسمت یک پایه کوتاه، یک زنجیره و یک پایه کوتاه. دوباره میام این قسمت 1، 2، 3 میام روی فضای دو زنجیره یک پایه کوتاه، روی فضای دو زنجیره یک پایه کوتاه تا انتهای رج به همین شکل که آخرین رج هست ادامه میدم.